السلام علیکم دوستا. امیدوارم که تمام شم جور و سلامت باشین انشالله. امروز ما صبحگاه مصروف بودیم و پیاده روی هم نرفتم. واک مصروفیت مقدر بود. خلاصه هزارتون رفتم. هزارتون که است نقاشی، نمایش نقاشی بود. اما تو قدم بسیار اولتا بسیار غوط فکر من اولتای ریزه در زمان. موضوع نقاشی صلح بود. اگر اکثر شریک بود ما برشم پوست کنم. واضح بعد یک بلوک مصروفیت‌های دیگر داشتم. تازه فارغ شدم. ما ایتا تصمیم گرفتم که امو نقلای بندی شدون افغانستان را بندی همونش که ما بندی بودم، گرفتار بودم، اسیر بودم، قیدی بودم. چی روزا بله تیر شده. دل بسته که ابنا را بگم از خاطر ازی هم بگم که این تاریخ حضرت تعلق داره و یکی د مردم د تاریخ حضرت چی نقش بازی کرده، چی کردار ادا کرده، حضرت دا کجا برده رسنده و در نتیجه زوی امروز حضرت دا کجا رسیده، چی روز گرفتاره. از این خاطر هم علما ضروری میدونم که باید نقل کنم. همو کسا که مرا بندی کرده بود ابنا هم گودنشی بسیار مرا تاکید کرده که این روزا را حتما نقل کن. مگتم قار شما نیا گفت که اما هرچی که حقیقت بگی دیگه قار یار کس هماد هماد. دوستا هر انسان شخصیت سی مختلفه. یک مشهور گبی کونه ہے مگا اگر سگ ہم سنبھال بنی سگ تو اصل بشه خاندانی بشه خداده بی کم اصل تا چی دیگه ضرور که توبه جمعی سگ تولا باید اصل بشه. بس شخصیت یار انسان چی رقم جور میشه نه. یک انسان دا خانه چی رنگ ماحول چی رنگ محیط جس برش مهیا است اون چی رقم دا مکتب کی میں خانه کدام استاد بلی جو زیاد تاثیر بنا وہ اس خانه کی برو بشه قدسکی کس کی توبال مشه وہ مطالعہ کی منا اگر مطالعہ منا چی رقم کتابار مطالعہ منا مصروفیتائی چی رنگایا شغل چی رنگایا شوق و ساتیری چیز رنگایا وشرول شی کجایا وہ انمی تمام چیزا کستا شخصیت ایک انسان را جور منا. دا ہر جامعہ دا ہر معاشرہ دا ہر سوسائٹی صادق ترین آدم ہم وجود در منافق ترین آدم ہم وجود در. او تر آدم ہم استا کی پیسہ را از زمین دا زغول سرک پیدا منا تاکہ دا خوندیش نہ رسندہ قرار نمیشه. او تر آدم ہم استا کی ازایکی خلا کمیشن مقرر یعنی ایمان چی زندگی چی ہر چیز دو پیسہ ہے. دبئی جامعہ پسترین آدم ہم استا خوب ترین آدم ہم استا ہر جامعہ رمگا ہر سوسائٹی رمگا ہر معاشرہ رمگا او تر آدم استا کی دا کروڑا روپیہ بے ایمانی نہ منا. او تر آدم استا کہ بلدے 5 روپے ہم ہر غلط کی بوگی منا یا دو قرد شراب ہم دکونی گلاس کی بومنا اگر امور ہم تاول چکنی کی ماں امیر تو چکو بازار کارتوش کنی منا. او تر آدم استا کہ نصفی دنیا رہ بیدی تمام دنیا رہ بیدی از اصول خو از غیرت خو تیر نمشا. ما نقل افغانستان را
از وقت شروع منم که اول خبر نبودم که خلاف از ما کار شروع ہے. ما دو سه دنه مسافرخانه داشتم وقتا رش مهاجرین بسیار قدر زیاد بیروبار بود از افغانستان بسیار زیاد میمد باز از ایران هم کلو میمد واپس افغانستان مرد دوستا شریک بودم خدا بیامرزه شریک ما بسیار خوب آدم بود. دا غلزی روড خانه غوغوره بسیار او زمان لوکس خانه بود ایره د کرایه گرفته د میرو مسافرخانه جوړ کړه. مسافر وقت زیاد بود چون قد مسافران یکی مکدم خوبی مکدم روزانه دا 12 نفر مفلس کیا اشتانه دا نیم روپیه دا کون جیب شنه بود از دا تاجی هیچ فرق نمکدم اینا را مفت رایی مکدم تا ایران را نان چه مفت میدادم هوټل خو مفت نظام مکدم. از خاطر ازی که نفرار بسیار صادقانه بسیار وشرو دا کمپای مهاجرین زیدان یا میر جوان مرسندم زیدان دیگه نه از این خاطرم مردما بلیم اعتبار زیاد داشت بسیار کلو بیروبار بود. خدا بیامرزه غلامزاده صاحب دکاندار را مگم روزی یک گونی چاولی 80 کیلویی ما مصرف مکدم دا هوټل پیسه وقت زیاد بود که یالی که اشیال شمور بگم شما باورش نه بی نهایت زیاد پیسه بود بی از حد زیاد هیچ تصور نموشه قص کمایی بود سه مسافرخانه یک دنه مرتکه یال سنیټر الک چا آدم جوړ شده که نام شنه میگم این منشی بس بود یکی نفره از ما را مبرد فی نفر از ما 1.5 روپیه صرف از این خاطر میگرفت که نفرای مرا نگرانی کنه نفرای از مرا مراقبت کنه مواظب نفرای ما باشه نفرای مرا خوب صحیح چوکیداری کنه که از مرز پاکستان استفتان تا کمپ مهاجرین مرز زیدان را در حفاظت و 100% مرسه یہ آدم 1.5 روپیه در نفر از من میگرفت توی اندازه کی خالی امی که در نفر 1.5 کلدار از من میگرفت ای دمای 43 44 تا 47,000 روپیه از من میگرفت در 1.5 روپیگی میگه خود ما چه قصد درآمد داشتیم. در کرای کمگان بودم در قایدآباد یک دی اس پی بود زیاد مورا پایه تنگ کد سپایشی مردما بیشتر یک دونه مشغل سیاسی بود که می از مردم از بقاس پاسپورت پرسان میکرد کارت پرسان میکرد ما دی اس پی قایدآباد را خدسی جورم دو بودم یک مقداری حال او کس او خواهل هیچ کس نمیگره بطورش که بگمیر بگر چای بخرم کس نمیگره ما ماهانه میدادم دی اس پی قایدآباد را و تمام دنیا خبره کی دا هوټل ما پدری کس پای خو پیش اشته نمیتونست. یک روز آتی ما خدا رحمت کنه هوټل ما دید که ما در تومن بدلیم نو بی انتها خسر ما قار شد خشیم کد از ما گفت که و بچه گفتم دیگه هیچ حق نداره که کمایی کنه همین تمام کمایی رو تو منی دیگه چیز رو بخوره دیگه خاک رو بخوره وقتم چیز کده گفت تو تومن هم بدلی منی تومن گفت نکو دیگه تومن بدلی ما مورم یک نفر غریب رو میر همین جی بیشه تومن رو مو بدلی کنه مسافره که تومن میره او بدلی کنه دیگه مسافره که از گیرش تومن میخره هم امو سودا کنه بلی مسافره رفت 4-5 دنه خیاط درزی را ورد اون دوستای ما بود را مسافرخانه شدن که اونا ماشاءالله هیچ فرصت نداشت دیگه ابو قدر مسافر داشتم نه قدر مسافر یعنی اندازه که ما روزی 80 کیلو خالی برنج پخته میکردم 12 روپیه برنج قد آلو برنج و کچالو یک قاب شد 12 روپیه میدادم دیگه برنج د خیال من کیلویشی شاید 2.5 کلدار بود یاد منه منده صحیح دیگه برنج هم
از مسجد روড، از دکانی مسجد روड بیا فاطمه جناح روड دکانی خدا بیامرز بابی پروفیسر نادر حسین صاحب گودام işte پیش مال باغ بود. Birinci mazinamı vurdum. Ghulam Rıza Kur'an'ı metanist. Ghulam Rıza her roz avuldan metanist. Qas birinci timamı vurdum. Lekin bir roza uş basan karubara tarafı siyasat mesat rafiyela kadi diga karay ki de Afganistan mukaddinar ilaqe diz dizar şiddi. Huma az bas qadmo badrftari mukad kafar bugu to matay bisar kitak kitak خدا غنوري كتي يا زرغو کی دمایا انارا بکشن انار نہیں ان کی بایا اینا اگر کامیاب شد ورزگان رزگرش واپس میگرد دیگه بسیار کٹا خیانت ہے امی کار ازنا بسیار کلان خیانت امی گبر گفتگا بلدی اونو باقاعده لیٹر لیکن لیٹر شی پیش نیم یازده کافی اشتبال موجوده چند ازبای کی وابسته ده ایران بود بس قوما ما امروز ایک قولی حضرت علی را بلدی شو بیان کردم کہ حضرت علی علیہ السلام گفتہ کی دیگو کس اگر دوستی کریں بخشش باشا تا ازو حضر دوستی که ان کی روزی کی دشمن شدن پیش ایک دیگه خستر شمتانه باشه یعنی د دوران دوستی بسیار کارای کلو کارای بغیرتی و نامردی را نکن وی بر یک دیگه خو که صبح بس سر شم پیش ایک دیگه شمتا باشه یا یک بلوگ آدما هم ترستا باز گفته بود که اگر قدیگو کس دشمنی کدین هم تا ازو حضر دشمنی نکن که صبح اگر دوست شدن مذہب سرشم پیش شتا باشه ناموس شي دوزده بشین یا د ناموس شي چنگاوشته بشین یا به نهایت کلو نامردیا کده بشین نه صبح که رای اشتی واشد مزوغ قچری بروشیده نتنین ما وقت زور داشتم دشمنی داشتم خطما چی نامردیا کدم خدستو خدا آدم را دشمن هم کمی ده دشمن غیرتمند بدیا خدا آدم را غریبا مخالف بدیا آدم را یک مخالفی بسیار غیرتمند بدیا مخالف کی واقعا غیرت داشته باشه دشمن کی غیرتمند باشه آدم را یگو تر دشمن بده ما آدم یه مصاحب خانه غلزای روড دمو خانه همزو کلانای اغنو بده کرایه گرفتم امین جی ششته دم از بیروبار قدر مصروف بودم که هیچ پرسان نکو یک مرتکه کابلی بود و خالی نامزاد از کابل میورد در تهران مبرد پیشی نامزاده شمیرسن او هم بلی هتل از ما زیاد بلی مسافر خانه میں اعتبار داشت فقط مسافر خانه از ما میداد شاو شده بود اولی مسافر خانه میں کٹا بود چمندی داشته یک طرف یگو سیاسر اما شاگرده امر گفت کی یگو دنه سیاسر هم ده تاریکی ده چمندی شته تو کار داره ما رفتم پیش ازی یه اول خود معرفی کرد که ما زنی فلانیم جوان بود جغم آقای خواست قصد خود پراخ جور کدت دل جگر شی تمام معلوم شد کوشش میکرد که لا بتر در من شو بگه مرا گفت که شوی ما دو خاطو داره ما یک دخترم دارم ما اینجا در میدان لوریا برای مخانه گرفته تنها خود زندگی اونم شوی ما کستا ایچ بی خزمان نمایا خالی پیشم زو دیمنا خاتون که یعنی اگر ما ایگو بیگانه خانه خوب برم صبح نام بد میشه نام شما بد میشه ما معذریم قوماش مستم دیگه تو شاو بیا خانیز بخواب ما تو رو بسیار خوش نگانم تمام از مرا تای عرق زد بسیار بار خطا شدم بسیار زیاد ترس خوردم خوب شد که از اونجا گو مسافر گو کار داشت رفتم پیش از او سید جواد رفیق ما بود خدا نگاه کنه در جای کستا
امر کی قدزما غوا کده دستور کوم یره گفتم برو مخاطر جواب بدی کی برهان خانه باندې تمام مر نشو ده مدرس خوب مکمل یره پر جواب داد بس صبح شي خانه معلوم حالانکه دمو ترکی خاطو دستاندازی هم کت قدزما همزو خاطر ما ورخطاشتم تمام مرق زده بودی صبح شي ما دم خانه گفتم گیری بابی خو بگم گیری آتی خو جرأت نتونستم گیری مادر خو د اشاره گفتم که آبای جان شاو اینتر خاتون ده بود اینتر نقل کد خاتون فلانی است میگه تو بابی مرا خبر کن بابی ما بسیار ورخطا است پس ما دا مسافرخانه ما د غلزی روډ قد از ما الگ ششتا پرسان کد که بچه چیزگاه با ما گفتم بابا اینی رقم خاتون بود ما زنی فلانی خانه من ده فلانی جایم خو خلاصه بابی ما گشته رو پیدا کد خانه شراب بابی ما خدا رحمت کنه بسیار مضبوط چپلاق میزد یک محکم چپلاق که زده بود سر زیر دیوال خورده بود بس بابی ما گفتد که ناله راست رو بودی که تو کی ترتوش کرده کچھ طورم ده د جان بچی از ما مزید قصه کرده بود گفتد مرا فلانی گفتد که تو یعنی کل شي دول بکوتل زندگی نه تعلق دمزی اختطاف و اغوای از مدره همو گروپ بود گفتو نا مرا گفتد که تو رضا وکیل دیگو بانا جوانه دیگه دمزی بانا مانا خنیخ بیرو بس مور خبر کو بس مو مای د وخت چې د سر یک بدکاری ورگیر منی مزور بدنام منی روش سیام پیش مردم برا روش سیام بس بابی میں خدا رحمت کنا فوری واپس ہمارا مارا خبر کرد کہ بچائی پشتو باشا کہ آدمائی وطن پشتو لگی دا کہ تور بدنام کنا دیگا وہ واتے من زیاد سر درد خود ما مقدر سر مدرد نشد مقدر دیمو دمیق نتیجہ رسیدی کہ نا بلدے بدنامی میں کار منا دوستا دمی چند سالی گزشتہ ہمزو کی ماں دا پارٹی بدم ہم یک بے وجدان یک پست یک آدم کی گلکنی شی نجیسہ کسائی کی کار رمنا انتہائی بے غیرت انسان ہے نا دشمنی ہم اس کو کوئی حد درہ مرد آدم دشمنی کرا مردانہ دشمنی میں اب نامرد کیسا دشمنی شم بسار دا نامردی ہے یعنی تابال ہم کوشش منا درما چنگا ہوا کہ مارے ان میں رقم وہ رقم کرنا کی بے عزت چھن گئے از کراچی ٹیلیفون مایا زمگما دا امازی نمباری انچولی گا بگم گئی از حیدرآباد زنگ مایا ما ٹیچرم گئی از پیشین زنگ مایا کہ بروتای تی خوش مایا گئی از استاد محمد زنگ مایا بخدا بقرآن گئی از دلبندین زنگ مایا یالم کوشش درہ کی یہ وہ رقم خوب پہ آدم رشمو خبر سن کے میرا رقم بدنام کرنا لیکن ما دمو زمان کی نامی کار رکت ازو پیش ما سر مدرک نشد خدا بیامر دا پدرمام سر مدرک سرش درک نشد دوستا ہم خوب کلو نزدیک دوستار مو خبر کری اونا ہم سرش درک نشد الا زوال کوشش کت کی مرا یعنی میرا قوم بدنام کنا بدنام کنا تنیست وزنا ہمارا اختطاف کت وزیشی نقل قومات چونکہ یا کسیت یک نقل تاریخی ہے مانے میں خواہیم کہ میں نے زی بے ایمانی کرم حضرگو نسل نو باید تمام حقائق ربو فاما ہر کس دا نظر شہر چے ما دو دل خوش چل لیکن ما کوشش بڑو حقائق ربو گم لہذا ازما ایر توقع نہ کہ ما ہر روز ہمیں قصہ رہ ادامہ بگم 2 روز بعد 3 روز بعد 4 روز بعد ایک ہفتہ بعد ہر وقت کی ما جور قدم
دیگه قص چرا بس ما برشم انشاءالله نقل منم دار جای که هستین سلامت باشین تشکر جور باشین